رضا عرب از حزب ایران نوین مهمان این قسمت از برنامه است. رضا، به هلاکت رسیدن اسماعیل حنینه در تهران با توجه به اینکه چند روز پیش یکی از مقامات امنیتی جمهوری اسلامی گفته بود که تمام روزنه‌هایی که موساد در سیستم امنیتی جمهوری اسلامی نفوذ کرده بوده بسته شد و اینها، می‌بینیم که همچین اتفاق بزرگ و خوشایند و مبارکی در میفته و اسماعیل حنینه یکی از تروریست‌های منطقه در ایران که مدعی نمیدونم خیلی چیزها جمهوری اسلامی هست اتفاق میفته. چه ارزیابی داری؟ درود بر تو و بینندگان عزیز. تبریک عرض میکنم به شما و بینندگان به هلاکت رسیدن یکی از تروریستای وردست خامنه‌ای رو. وزیر اطلاعات بود که اون حرفو میزنه. اون حرفی که شما نقل قول کردی رو خود وزیر اطلاعات یه هفته پیش میزنه، میگه که کل شبکه موساد و توانمندیاش در ایران کاملا از بین رفته. دقیقاً 7 روز بعد اسماعیل حنینه رو به این شکل در درون تهران، در یکی از امن‌ترین اماکن تحت کنترل جمهوری اسلامی، به این شکل میکشن. این به نظر من تمام اقتدار، تمام اشراف اطلاعاتی و تمام اون ژستی است که جمهوری اسلامی میگیره. واقعا جمهوری اسلامی در همین حد ضعیفه و فقط قدرتش به مردم بی‌دفاع ایران میرسه. در مورد اینکه تحلیل من از این ماجرا چیه، به نظر من دوباره این تایید کننده اینه و نشون دهنده این مسئله است که عمق نفوذ کشورهای مختلف به ویژه اسرائیل و خب طبیعتاً آمریکا در درون ساختار جمهوری اسلامی بسیار بالاست. جمهوری اسلامی از درون شبیه اکثر حکومت‌های اقتدارگرایی که دیکتاتوری‌های فردی یا دیکتاتوری‌های گروهی که با اون اواخر سیستمشون میرسن و فساد بسیار بالاست، به دلیل فساد و ناکارآمدی نفوذ کشورهای غربی درشون زیاد میشه. مثلا شوروی رو نگاه بکنی، این فجایع و اتفاقات خجالت باری که بر سیستم متحمل میشه رو میبینی که در اون سالهای آخر شوروی به طور متعدد رخ میده. جمهوری اسلامی هم در چنین حالتی افتاده و این اتفاقات بدون اینی که در درون سیستم افرادی کمک بکنند، همکاری بکنند با سیستم‌های غربی، قابلیت اتفاق افتادن نداره. یعنی این رو باید پذیرفت که در درون سیستم جمهوری اسلامی بخشی از اون سیستم به این مرحله رسیده که در این حد گرا میده، در این حد کار میکنه. میدونی که اولین بار هم نیست که در قلب تهران، در قلب ایران، در مراکز بسیار امنیتی اسرائیل عملیات انجام میده. من فقط یه یادآوری هم بکنم به بینندگان برنامه که همین دیروز بود که شاهزاده رضا پهلوی مصاحبهش اومد بیرون با شبکه CBN. اونجا ایشون به درستی اشاره کرد که جمهوری اسلامی در ضعیف‌ترین نقطه تاریخ خودشه و این دقیقاً 24 ساعت بعد تاییدی بود بر این تحلیل شاهزاده از اوضاع درون سیستم. رضا، می‌بینیم که در روزی که مسعود پوزیده تحلیف میشه و سوگند در مجلس جمهوری اسلامی یاد میکنه، 3 اتفاق میفته. یک اتفاق که حمله به مواضع نیروهای مورد حمایت جمهوری اسلامی در بغداد بود. دومی این که مرد شماره 2 حزب الله در بیروت به هلاکت میرسه و اسماعیل حنینه در تهران. فکر می‌کنید چه پیامی واسه مسعود پوزیده است؟ آیا دستگلی است که اسرائیل به مسعود پوزیده واسه تحلیفش داده یا اینکه و با توجه به اینکه مسعود پوزیده برگشته بود گفته بود که ما می‌خوایم که روابط بین الملل رو درست بکنیم، با کشورهای جهان دوست بشیم، آیا با توجه به این که با تمام، یعنی در مراسم تعریفش خب تمام تروریست های منطقه حضور داشتن، فکر می‌کنی الان کار مسعود پوزیده سخت‌تر میشه، راحت‌تره، نمیدونم اصلا تأثیری نداره و چه پیامدی واسه دولت مسعود پوزیده خواهد داشت؟ من پوزیده یا پزشکیان یا با هر اسمی خطابش قرار بدیم، من اینو کارگزار علی خامنه‌ای میدونم، کارگزار اجراییشه. برای همین خب تحلیل من هیچ وقتی نبود که این فرد یا هر رئیس جمهوری در درون سیستم جمهوری اسلامی کاری میتونه بکنه مگر اینکه علی خامنه‌ای تصمیم بگیره تغییر رویه بده. من الان دیدم که در درون خودشون هم درگیری‌های الان لفظی پیدا کردن. مثلا طرفداران پوزیده، اونایی که تو انتخابات کمک کردن که اون چند درصد قلیل رأی رو برای پزشکیان جمع بکنن، ببینی اونا الان دارن متهم میکنن طرف مقابل رو و اسرائیل رو که اینا تلاش کردن این سیاست خارجی که پزشکیان میخواست انجام بدن رو شکست بدن، که در واقع اینطوری نیست. یکیشون دیدم الان تو اخبار دیدم، یکیشون گفته بود که این شلیکی بود
به شکوه انتخابات ملت، در حالی که خب شکوهی نبود. اکثریت مردم که رأی ندادن، اکثریت مردم نه بزرگی گفتن به کلیت سیستم. اما از اون طرف من با بخشی از اون نکته‌ای که در سوالت بود خب موافقم که علی خامنه‌ای به نظر من میخواست تلاش بکنه که با اون جبهه‌ای که از امثال ظریف و پزشکیان و اینجور چهره‌ها ایجاد کرده بود، معتمدین خودش، احتمالاً میخواست تنش زدایی قبل از حالا انتخابات آمریکا رو شروع بکنه. بخشی از تحریم‌ها رو شاید میخواست برداره، برنامه‌های دیگه‌ای شاید داشتن. خب این کاری که الان اسرائیل کرد، یا این جبهه‌ای که گستره جبهه‌ای که هر روز اسرائیل داره بزرگترش میکنه، به خصوص حملهشون به یمن رو هم در نظر بگیر. حمله به اون بندر در یمن هم بسیار عملیات بزرگی بود، هم در مقیاسش هم در عمقش، و اسرائیل به تنهایی انجام داد. این گسترش جبهه و ضربه‌های کاری که به اینا میزنه، نه تنها اینا رو آچمز میکنه سیستم جمهوری اسلامی رو، بلکه یک انعکاسی هم برای بقیه کشورهای دنیا داره. چون در مسابقه قبلی با خودت بود که صحبت این شد که در غرب همیشه یه عده هستن که باور میکنن یا دوست دارن باور بکنن که با جمهوری اسلامی یا بخشی از نیروهای جمهوری اسلامی میشه کار کرد. این تلنگری هم هست به اونا که این جمهوری اسلامی در ضعیف‌ترین حالت خودشه. جمهوری اسلامی به دلیل باورهای ایدئولوژیکش خودش رو درگیر یک جنگی کرده در منطقه خاورمیانه با اسرائیل که شکست خورده است. جنگ شروع نشده بود، جمهوری اسلامی شکست خورده بود، و این رو اسرائیل خب داره هر روز به اشکال مختلف نشون میده. و من بازم برمیگردم به نکته اولی که گفتم، در درون سیستم هم افرادی هستن که دارن بهش کمک میکنن. این رو میخواید اسمشو بذارید ریزش، میخواید بذارید درگیری‌های درون سیستمی، میخواید هر چی بذارید، در درون سیستم کسایی هستن که دارن گرا میدن. و این رو در کنار این بذارید که در غرب هم افراد مختلفی میپذیرن که جمهوری اسلامی حتی توان کنترل از مهمترین افراد و نیروهای خودش رو هم در ایران نداره. در همین لحظه که داریم مصاحبه می‌کنیم، سید علی خامنه‌ای رهبر دیکتاتور جمهوری اسلامی بیانیه‌ای داده و در بیانیه خودش گفته که خونخواهی حنینه رو وظیفه خودم می‌دانم. او گفته که جمهوری اسلامی خونخواهی حنینه را که در حریم ایران کشته شده است وظیفه خود می‌داند. حنینه را یک مهمان عزیز خوانده که در خانه جمهوری اسلامی کشته شد و جمهوری اسلامی رو داغدار کرده. تصور می‌کنه که جمهوری اسلامی چه پاسخی خواهد داد؟ آیا مستقیم با اسرائیل وارد نظامی خواهد شد یا از نیروهای نیابتیش استفاده خواهد کرد؟ ببین، جمهوری اسلامی باید به سابقهش نگاه کرد. بر اساس سابقه جمهوری اسلامی اگر خودش بخواد وارد عمل بشه، مثل همون حمله اون چند تا پهپادی که فرستاد و اون موشکایی که فرستاد، هیچ کدوم هم به هدف نخورد، اکثرا هم سقوط کرد بین راه، مثل اون خودش پاسخ خواهد داد. جمهوری اسلامی مزیتش نسبت به اسرائیل در جنگی که علیه اسرائیل شروع کرده بود، حضور نیروهایی بود در درون اسرائیل مثل حماس. یعنی 7 اکتبر اوج عملیات ترکیبی و پیچیده جمهوری اسلامی بود. از نظر پیچیدگی و حالا طراحی خب مدت‌ها زمان برده بود و اسرائیل هم اینو متوجه شد. یعنی اون کارت رو دیگه جمهوری اسلامی از دست داده. اسرائیل عملاً رفته و غزه رو بناست که پاکسازی کنه، بخش عمده‌ایش رو پاکسازی کرده، مقداری هنوز مونده که خب پیش هم خواهد رفت، قصد عقب نشینی نداره. در اون منطقه جمهوری اسلامی توان هیچ عملیاتی نداره. از سمت یمن هم اگر بخواد واکنششون بده، خب واکنش اخیرشون رو دیدیم، پاسخ اسرائیل هم در هم کوبید توان عملیاتی یمنی ها رو، حوثی ها رو برای مدتی. الان لبنان رو داره، احتمالاً از طریق حزب الله لبنان خب تصمیم میگیره که واکنش نشون بده. من نمیدونم کی میخواد واکنششون بده، در چه مقیاسی، اما اون رو هم باید در نظر بگیرید که حزب الله هم در وضعیت مناسبی نیست و اسرائیل از 7 اکتبر پارسال تا الان اشراف اطلاعاتی خودش رو در اون منطقه گسترش داده. اون هم به شدت زیر نظر داره لبنان رو و تحرکات حزب الله رو. و من خیلی فکر نمی کنم که علی خامنه‌ای بتونه برنامه‌ریزی خاصی یا سپاه پاسداران به طور کلی با تمام نیروهای نیابتیش در منطقه واکنش خاصی نشون بدن. احتمالاً با توجه به توان عملیاتی بسیار محدودشون و این درگیری‌های درونشون و اینکه خودشون میدونن در درون خودشون آدم‌هایی هستن و نیروهایی هستن که دارن گرا میدن به اونور، میرن به سمت یک عملیات پرسر صدا با دستاورد صفر.
مثل حمله قبلی که به اسرائیل کردن. این پیش بینی من ممکنه غلط باشه، اما خب جمهوری اسلامی توانش نداره و من همیشه تو پیش بینی رفتار جمهوری اسلامی برمیگردم به قبل. جمهوری اسلامی در قبل چیکار کرده؟ کارهایی که قبل کردم همیشه همین بوده، پس بعید میدونم الان در این فاصله اتفاق خاصی براشون افتاده باشه. رضا، سال بعدی که بود دارم، خب الان در مورد واکنش جمهوری اسلامی در بیرون از مرزهای ایران صحبت کردیم، در مورد اینکه جمهوری اسلامی چه واکنشی خواهد داشت به موضوعات مختلف پرداختیم با توجه به بیانیه‌ای که خامنه‌ای داده و خود مسعود پوزیده هم در صفحه ایکسی که منتسب به اوست واکنش داشته و گفته که انتقام میگیریم و نمیدونم فلان اینجور کارها می‌خوایم بکنیم. الان با افکار عمومی داخل ایران چگونه رفتار خواهند کرد؟ حالا جدا از اینکه سیستم قضایی در همین نیم ساعت گذشته اومده کاربران و خبرنگاران رو تهدید کرده بود که اگر واکنش نمیدونم هشتگ کتلت و فلان و بیسار و اینجور چیزها داشته باشید با شما رفتارهای قضایی خواهیم کرد. آقا اگه تو میتونی ببرو نمیدونم سیستم نفوذتو درست بکن که اینجوری تحقیر نشی، با توجه به حقارتی که حالا اسرائیل که گردن نخواهد گرفت بنا به گذشته کارش رو آروم بدون سر و صدا تمیز و نقطه زنی انجام خواهد داد، ولی خب عملاً یک شوخی دستی خیلی بدی با جمهوری اسلامی کرد، حقیرش کرد. یکی از شخصیت هایی که برای جمهوری اسلامی خیلی مهم بود در روزی که برای جمهوری اسلامی خیلی مهم بود، که چون دیروز یکی از امنیتی ترین روزها برای جمهوری اسلامی بود چون روز تألیف مسعود پوزیده بود. الان فکر می‌کنی با افکار عمومی چگونه پاسخگوی افکار عمومی خواهند بود؟ افرادی مثل پوزیده، نمیدونم محمد خاتمی، جواد ظریف که در هفته‌های گذشته مردم رو این گونه دعوت می‌کردن که وارد سیرک انتخابات بشن، بیایید که دیگری نیاد و اینا، بعد دیدیم که نمیدونم اتفاقاتی عکس افتاد. اولین واکنش هایی که مسعود پوزیده داشت در مورد تروریست های منطقه صحبت کرد، دست دوستی به سمت اونها دراز کرد، تلفنی با حزب الله لبنان صحبت کرد، نمیدونم کارهای این گونه کرد. فکر می‌کنه الان جمهوری اسلامی با افکار عمومی داخل کشور چگونه خواهد رفتار کرد؟ اون بخش مقدمه سوالت واقعا عالی بود، کاملا موافقم. شاید بشه گفت که این تحقیرآمیزترین عملیاتی بود که تا الان اسرائیل در درون ایران انجام داده بود. واقعا همونجور که گفتی همنشینی اتفاقات، رویدادهایی که افتاد، مناسبتش، موقعیت زمانیش، مکانش، همه رو کنار هم بذاری به شدت تحقیرآمیز بود. بازم با توجه به سابقه جمهوری اسلامی من حدس میزنم که جمهوری اسلامی به شدت مقابله خواهد کرد با این تمسخری که الان تو شبکه‌های اجتماعی می‌بینی ایرانی‌ها دارن انجام میدن. در داخل کشور احتمالاً برخی‌ها رو بازداشت می‌کنن، چون این مسئله اینجور تحقیرهای جمهوری اسلامی امید میده و قوت قلب میده به ایرانیان در این موقعیت میفهمن که جمهوری اسلامی چقدر ضعیفه و چقدر در موقعیت ضعف قرار داره نسبت به هر زور یا هر هولی که داده بشه از هر سمتی. پس جمهوری اسلامی دفعه قبل هم همینطوری بوده، هر موقع که دچار تحقیر شده توسط کشور خارجی معمولا در داخل کشور به صورت نمادین سرکوب‌هایی رو انجام میده. یعنی من میتونم حدس بزنم که احتمالاً در روز آینده هم سعی میکنه یک چند نفری رو به دلیل اینکه تمسخر کردن این اتفاق رو حالا مورد سرکوب یا مجازات قرار بده. ممکنه دوباره گشت ارشاد رو به شکل شدیدی راه بندازن، یعنی یه مقداری فضا رو پادگانی میکنن. اما اون نکته‌ای که ما باید بهش توجه داشته باشیم اینه که حکومتی که نمیتونه از اسماعیل هنیه در قلب تهران که در مهمترین روز حالا تقویم سیاسی سیستم جمهوری اسلامی ازش دفاع بکنه، ضعیف‌تر از اونه که بتونه دیگه از این به بعد مردم دچار وحشت بکنه. طبیعتاً اما خب تلاششون رو میکنن که یه مقدار سرکوب نمادین رو در رسانه‌های خودشون هم حتی گسترش بدن و نشون بدن که وا ندادن داخل رو، اما در واقع همه چیز رو وا دادند. در هفته و ماه‌های گذشته هر وقت عکسی از اسماعیل قاآنی منتشر شده، خب در گرما در سرما یک کاپشن تنش بوده که زیر اون جلیقه ضد گلوله داشته که مورد تمسخر ایرانیان قرار گرفته بوده، شوخی دستی باش می‌کردن، طنزهای خیلی زیادی رو واسش درست کردن که همیشه خب مشخص از ترس ترور بوده. نشون میده که نفوذ حتی در ایران واسه امنیتی ترین شخصیت‌های جمهوری اسلامی چقدر اون خطرش وجود داره که بتونن یعنی اسرائیل یا مابقی کشورها بتونن به هلاکت برسونن اونها رو. اینو گفتم که به این سال پایانی رو در این بخش ازت بپرسم، چون در طول روز تلاش میکنم با اینکه رضا عرب اختلاف ساعت خیلی زیادی داریم، استرالیا زندگی میکنه و الان دیگه کم کم داره به نیمه های شبش نزدیک میشه زمانی که این برنامه رو دارم ضبط میکنم و تلاش میکنم تا قبل از اینکه بخواد بخوابه مصاحبه دیگه باش داشته باشم، بتونم تحلیل دیگری ازش داشته باشم. چقدر فکر میکنی که سید علی خامنه‌ای در ایران
با توجه به اتفاقاتی که داره میفته و در روزی به این مهمی که اسماعیل حنینه در خاکی که جمهوری اسلامی در رأس امور مملکت داری در اون هست این اتفاق میفته، چقدر فکر میکنی که خامنه‌ای امنیت داره در ایران؟ امنیت نداره. به طور صریح میتونم بگم که اگر خامنه‌ای زنده است یا هر کدوم از سران جمهوری اسلامی زنده هستند، از لطف یا به تعبیر مصلحت سنجی اسرائیلی است یا حتی قدرت‌های دیگه. من احساس میکنم که آمریکا هم این توانو داره، همونطوری که قاسم سلیمانی رو آمریکایی‌ها کشتند. مسئله اینجاست که به دلیل مثلا من دیدم که یکی از این سرکردگان سپاه اومده بود گفته بود که اسرائیل برای قوانین بین‌المللی احترامی قائل نیست. مسئله اینجاست که شمایید که این جمهوری اسلامیه که به طور مرتب و مکرر داره قوانین بین‌المللی رو نقض میکنه. جمهوری اسلامیه که میگه اسرائیل یک کشوری که در سازمان ملل حضور داره و رسمیت شناخته شده توسط کل دنیا باید از نقشه زمین محو بشه. اتفاقا اسرائیلی‌ها نشون دادن که چون به قوانین بین‌المللی احترام میذارن به مقامات رسمی جمهوری اسلامی کاری ندارن، وگرنه توانشو دارن. اسماعیل حنیه احتمالاً خیلی دورتر نبود از علی خامنه‌ای در تهران یا از خود پزشکیان. مسئله اینجاست که اسرائیلی‌ها به نظر من تا الان نشون دادن که به دلیل احترامی که به قوانین دولت ملت‌ها و قوانین نظم بین‌المللی قرار میدن، به رئیس جمهور کشور، به نمیدونم رئیس مجلس، به ولی فقیه، رهبر، بالاخره در اون ساختار جمهوری اسلامی اینا در قانون اساسی مسئولیت دارن، با اینها کاری نداشته. اما این مسئله اینجاست که تا کی میخواد این کارو بکنه. بستگی به جمهوری اسلامی داره که میخواد بازی رو در کدوم سطح ببره. اونجوری که من یادمه که ترامپ یه بار گفته بود در دوره‌ای که دولت ترامپ تصمیم گرفت قاسم سلیمانی رو بکشه، تحلیل اسرائیلی‌ها این بود که همکاری نکنن با آمریکا. یعنی در یک دوره اونا حتی نمیخواستن در کشتن قاسم سلیمانی مشارکت کنن. اما خب بعد مسائل عوض شد. جمهوری اسلامی سطح بازی رو، سطح جنگ رو به حدی رسود که اسرائیل چپ و راست داره مسئولین و نزدیکان جمهوری اسلامی رو میکشه. اما هنوز مسئله رو به سطحی نرسیده که یک مسئول رسمی درون ساختار جمهوری اسلامی رو حذف کنه. اما دور از انتظار نیست. اگر جمهوری اسلامی به جنگ ادامه بده و بخواد پیش ببره این سطح از منازعه رو، ممکنه این اتفاق هم بیفته. تا الان نشده، اما خب دلیلی نیست که اینا توانش رو نداشته باشن. به نظر من هلاکت رسیدن حنیه تأییدی بود برای این تحلیل که توانش رو دارند. در طول روز باز هم با تحلیلگران و شخصیت‌های سیاسی متعددی در مورد به هلاکت رسیدن اسماعیل حنینه در تهران گفتگو خواهم کرد. مجله تصویری سینما رکس رو دنبال کنید، لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. ملت ایران شاد باش بهتون میگم. از به هلاکت رسیدن یکی از تروریست‌های بزرگ منطقه، ملت شریف ایران در دو بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما. محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه‌نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.